الحمدلله. السلام علیک یا عقیلة محمد العرب یا محمد کفیل الزینب. شام میں سر نوکر به فدای بیبی جان. سلام الله علیکا. الحمدلله رب العالمین. حرم تو امن و امان. خدا رو شکر هیچ خبری هم نیست. دعاؤں کی درخواست ہے. زندگی سلام خدمت همه مشتاقان حرم حضرت رقیه سلام الله علیها. همونطور که مشاهده میکنید ساعت به وقت دمشق 11:37 است. حرم